ассалому алайкум, ҳозирини гиромӣ, модарон, омезгорон, ҳамаи шумоёнро бо омади баҳори нозанин, рӯзи модар ба даргоҳи илму маърифат хайра мақдам мегӯям. ҳамаи шумоёнро бо рӯзи модар табрику таҳният гуфта, барои шумо сиҳату саломатии бардавом, умри дароз, рӯзгори неку ободро таманно дорам. идатон муборак бошад. чорабинии имрӯзаамонро бахшида ба рӯзи модар ҳусни оғоз мебахшам. در باغ دل بهار است، ای دوستان بیایید. گل چشم انتظار است، ای دوستان بیایید. در طرف باغ بستان فصلی طرب رسیده، بزمی خوشی هزار است، ای دوستان بیایید. در جسم زندگانی جانی دیگر دمیده، پرفیض و روزگار است، ای دوستان بیایید. دامنی سبزم پر از لاله های دلفریب، از گلی نوروزی و هم از سیاه گوشی بزج، از گلی سیبرگی و از نکت های صد برگ تر، از صنوبرهای خوشرنگ و از گلی بادام و سیب. من بهاری جان فزایم، ارغوان آورده ام، جشن نوروزی عجم بر دوستان آورده ام. من گل افشان میکنم هر گوشه سرزمین، عنبر افشان میکنم مأوای کوه آدمی. جان همه دهد به هر تن گرمی خورشید من بهاری جان فزایم، ارغوان آورده ام، جشن نوروزی عجم بر دوستان آورده ام. ای بهاری گلفشان خوش آمدی، سبز پیکر سبز جان خوش آمدی. دامنت لبریز از گلهای تر، حسن افزای جهان خوش آمدی. خون دود در پیکری ارمانی تو، با هزاران شعر در شریان تو. در قبای زندگی سبز جان، جاویدانی سبز ماند جان ما. ای عروسی گل به دامن مرحبا، گل به روی و گل به موی و گل به سر، در قبای گرمی میهن مرحبا.
آشنا زاده است. مادر تاجیک زاده عینی را، باقی بابا جان و ترسون زاده را، مهر عالمگیر مادر زنده کرد. طفلی یادی لایق دل داده را، مادر تاجیک رسامی بزرگ نقش در کرته گلدوزی کرد. دختران روی عالم را به ذوق همچون تاجیک دختری نوروزی کرد. مادر تاجیک در نظم حیات همچون صنعتکار ماهر است. او به شعر اغلای آوازدار بین مادرهای دنیا شاعر است. مادر، تو آن چشمه جوشانی حیاتی که هستی ما را از فیض خود شاداب میگردانی. تو آن ماه درخشانه که با نور مهربارت شبهای تیره ما را روشن میگردانی. آفتاب از لبخند تو طلوع میکند و بهار با گلهای رنگینش در دامان پاک تو میشکفد. ابر از شفق تو میبارد و دریا با عشق تو موج میزند. زندگی از تو آغاز می شود، یعنی سرآغازی بودن این صدای گرم و گرامی توست. خاک بر خویش می بالد که سر به قدوم تو نهاده و باد بر خود می نازد که پیام محبت تو را به دوری های دور برده. مادر، خداوند بر تو عاطفه کرامت کرده که آن را بر هیچ قیمت نمیتوان سنجید. اگر من بارها زنده شوم و عمرها خاکرو بی آستانی تو باشم، باز هم نمیتوانم حتی رنجی یک شبه تو را جبران نمایم. اساس زندگی تو عشق ورزیدن، دوست داشتن و فداکاری نمودن است. بزرگی تو به حد است که به خاطر ادامه یافتن خوشبختی در جهان دفتر آرزوهای خود را نیمه تمام میگذاری و دفتر دیگر با نام فرزند باز نموده در آن تخم عشق و امید میکاری و به آبیاری آن عمر در انتظار شکفتن گلهایش به سر میبری. مادر، تو همه چیز و همه کسی. عشق با تو به کمال رسید و مهربانی در تو خاتمه یافت. تمام این سخنها را میتوان در نام پاکت خلاصه کرد. مادری خوش نظرم، هر نظرم هدیه توست. اثر دارم اگر آن اثرم هدیه توست. در فضای ابدیت پی پروازی دراز، مادری مشتی پرم، بال و پرم هدیه توست.
مادر فرشته بود و فقط بال و پر نداشت. شاید که داشت بال و پر اما خبر نداشت، یا داشت آگهی ز پر و بال خویش لیک میلی جدا شدن ز من و از پدر نداشت. مادر فرشته بود و فقط بال و پر نداشت. شاید که داشت بال و پر اما خبر نداشت، یا داشت آگهی ز پر و بال خویش لیک میلی جدا شدن ز من و از پدر نداشت. در کودکی به مادر خود خواستم برم، یک هدیه جیب من آنگه زر نداشت. زر یافتم به گوهی جوانی و آن زمان، جز عشق یار سینه هوای دیگر نداشت. در کودکی به مادر خود خواستم برم، یک هدیه لیک جیبی من آن لحظه زر نداشت. زر یافتم به گاهی جوانی آن زمان، جز عشق یار سینه هوایی دیگر نداشت. وقتی به یادی هدیه فتادم که مادرم روی لبش به جز ودا ای پسر نداشت. مادر فرشته بود پری خود کشاده رفت، از بس علاج پیش قضا و قدر نداشت. مادر فرشته بود، دقیقاً فرشته بود، حتی بدوش بال و پره هم اگر نداشت. وقتی به یادی هدیه فتادم که مادرم روی لبش به جز ودا ای پسر نداشت. مادر فرشته بود پری خود کشاده رفت، از بس علاج پیشی قضا و قدر نداشت. مادر فرشته بود، دقیقاً فرشته بود، حتی بدوش بال پره هم اگر نداشت. بعد چشمان سیاه مادرم حرفی بزن تو تشنه لالایم، من که جان میدم برایت همدم تنهایم. من همیشه کودکم، آغوش تو جای من است. من اگر خوبم دایت پشت دنیای من است.
پیش تو نباشد مهرپرور دیگر هرگز نخواهد کرد بر ما دیده تردیده هرگز و وقتی من سلامت باش بر چشمت نباشد اشک نمی سازد رهی عمرم منور دیگر هرگز قسم بر شیر اسپیدت که صبحی روزگارم شد مرا از تو نداده پند بهتر دیگر هرگز قسم بر الله های تو که باشد سره ملت نگوید چون تو حرفی حق مقرر دیگر هرگز فقط تو غمگساری این دلی گستاخ می باشی نخواهد گشت مثلت ناز پرور دیگر صاحبی نامی نکه و لفظ شیرین مادرم مثل گل آراسته دل زیبا و رنگین مادرم روزگار شد که دور افتاده خواری میکشم از پیامت میشوم پابند تمکین مادرم یک شب بیداریت دیدم چی قیمت داشته است احسنت خانم که داری جان سنگین مادرم با پر و بالی سرودی تازه ام از صدق دل نام نیکت را ببردارم به پروین مادرم ای مادری یکتای من با تو می باشم همیشه سرفراز متکایم در براری روزگار حرف تو چون اللهت باز دل نواز خنده‌ات با شادی های کودکان گیرد در سینه‌ات باشد نهان غصت هم با فشار زندگی میکشی بر پشت خود تیری جهان مادرا تو قطب امید منی سجدگاه و قبله و محراب من بی تو ناچیزم و دوری خیشتن گنج سلمت گوهری نایاب من مادر کیست؟ خاک پایش سرمه چشمی سر است در رضایش جنت پیشی در است بحر حرمت لایق ما کیست کیست مادر است او مادر است او مادر است شیری پاکش لذت از کوثر است از همه شیرینی ها شیرین تر است بعد حق چون رازق ما کیست کیست مادر است او مادر است او مادر است هر صدایش در دل ما جوهر است الله‌هایش یک کلام دیگر است خوش زبان و ناطقی ما کیست کیست مادر است او مادر است او مادر است کاکل اسپید او مشکیتر است روی آژانگش چو ماهی عنبر است نور شامی تاریکی ما کیست کیست مادر است او مادر است او مادر است هر دعایش بحر ما بختاور است چون دوای بر دل و جان و سر است پس طبیب حاذق ما کیست کیست مادر است او مادر است او مادر است قوت دل گرچه ما را دادر است بحر ما دلسوز گرچه خواهر است با وفا و صادق ما کیست کیست مادر است او مادر است او مادر است یاقوت و مرجان و دور و گوهر است از همه گنج جهان قیمتر است به بها بر تاجک ما کیست کیست مادر است او
مادر است او مادر است. دلی مادر چو دریایی روان است. جهان مهری مادر بیکنار است. ثنا بادا محمد را که گفته است هیچ دیری قدومی مادران است. خربوز بیا بچه خربوز بیا تاجیکستان را شیر بالا زد بیا بچه تربوز بیا خربوز بالا زد تاجیکستان ارزان بیا بچه تربوز بیا خربوز بیا السلام علیکم. السلام علیکم. من شاد شدم که در شهر کلام یک تاجیک را دیدم. منم خیلی شاد شدم. ببینم که بارتان با سودا نمیرود. نمیرود تاجیکستان آوریم پشیمان شدیم. همین سبب شکل میاخد چی؟ در چیست؟ سببش دان که اینجا روسیه، اینجا زبان تاجیکا نمیفهمم. اینا خیال میکنن که شما اککتاش گریختگی. اینجا اگر تربوز چی نشده باشد؟ آسان تربوز انا میگم دیگه روی سفید. شو خیرت که بابای من بوجان غفور نبوده. در بهاران عیدی مادر می شود. دیدن و دیوها منور می شود. حسن ناتکرار فصل نوبهار با نگاه زن برابر می شود. از فراغ چشم مادرهای ما تاجیکستان همچو اختر می شود. کیست مادر؟ نعمتی روی زمین، مخزنی گنجی فزون از تو نگین، چشمه مهر و صداقت در دلش، گلشنی بهتی نکوی ما همین. کیست مادر؟ دایی روی جهان، نامی نیکی او همه وردی زبان، بهر امن و مرز و بوم کشورش میدهد فرزند خود را ارمغان. کیست مادر؟ خنده صبح سحر، در سماعی یاد ما شمس و قمر، قدر آن در زندگی باید شناخت، بعد مرگش آب و آغام بی اثر. مادر دولتی دیدار ما، نامی سبزش منشأ اشعار ما، زنده باشد بین ما تا ابد این مادری غمخوار ما. ایا مادر تو خورشید دل من شهباز تو بال و پری من، ز دنیا دارم امیدی که باره تسلایت دهد شعر تری من. ایا مادر اگر باشی سلامت، حیات و زندگی بر من گوارا، برای خاک زرخیزی دیارم قدم چون فردی دارم. ایا مادر دلم زاری تو باشد، همه پزمانی دیداری تو باشد، نیم گرچه کنون در خدمتی تو، ولی دانم خدا یاری تو باشد. ایا مادر چراغ زندگانی، بزرگی با همه این مهربانی، و دیوانی فلک نامی نکوید، بماند چون سرودی جاویدانی. ایا مادر تمنای دلی من، صلاحی بخت دنیای دلی من، پسر جان گفتنی با مهر مادر، بهاری سبز فردای دلی من. عیدی بایدان مبارک و مجسم
پای باشد مادران عزیز و مهربان. بینید چقدر شعر و سرود و ترانه در وصف شما. در وصف شمایان سالها و روزها ساعتها گوییم مقام و منزلتتان را تا سما برداریم. کم است و کم. باری دیگر عیدتان مبارک باشد. برای جنبست نمودن چاره‌بینی امروزه سخن به جانشین دیرکتور اوید به تعلیم معلمه گدایeva داده می شود. حاضرین گرامی محترم، مهمانان عزیز، شما را به این درگاهی پر از مهر و محبت، پر از صدق و صداقت صمیمانه خوش آمدید میگویم. محترمه گدایeva جمیله، در حقیقت شما هم مادری دانش، هم مادری معنوی همین کودکانی به غش ما هستید. شخصا از نام خودم، از نام ماموریت مؤسسه با شما و برای شما کودکان عزیز که یک چاره‌بینی بخملین و اطلسین و بهارین و نوروزی را به خاطر همین مادران زیبا تقدیم نمودید، صمیمانه تشکر میگویم. به همه شما برای خوانشتان، برای بهبودی حیات امروزه خودمان، برای پیشروی حیاتمان یک جهان آرزوها را تمنا میکنم. با شما معلم عزیز الهیم از این هم زیاد خدمت کنید، خدمت خلق و وطن را کنید. برای همین کودکان مهر و محبت بسته همین برنامه را تیار کردید. راستی گفت در همین جا اینقدر زنهای زیبا نشستند، خاطرشان را شاد گردید. الهیم خداش خاطر شما را شاد گرداند. با همه شما برای اشتراک فعالانتان شخصا از نام خودم، از نام ماموریت مؤسسه یک جهان تشکر میگویم. آباد باشه، زنده باشه. الهیم آسمان ما دایم از این هم صافتر گردد. در هوای آسمان و صافی بی‌غبار شما الهیم به قله های مقصد خود رسید. تشکر به شما.